به نام خداوند بخشاینده و مهربان. سلام خدمت همتون، امیدوار هستم هر کجای که هستین جور و صحتمند باشین. درس امروزی خدا بخیر شروع میکنیم. در جلسه گذشته ما در مورد تمرین بس کده بودیم، تمرین فصل مربوط فصل دوم مشتق میشد که درس امروزی خدا بخیر به خوبی آغاز میکنیم از فصل سوم. در فصل سوم موضوعات را که ما مورد مطالعه قرار میدیم که مربوط به مورد استعمال مشتق میشه، تابع متضاد است، تابع متناقض است، نقاط بحرانی است، دیگه اکستریمم است که شامل نقاط مکزیمم و مینیمم میشه و به دو بخش تقسیم میکنیم. میرم یکی اکستریمم نسبی و اکستریمم مطلق میباشم. باز بعد از این بخیر باز گراف تابع درجه دوم، درجه سوم، مجانب ها را، قضیه لاگرانج است، قضیه رول است و دیگه قضیه متوسط است که در فصل بخیر ما ایره مطالعه میکنیم. درس امروزی خدا بخیر و خوبی آغاز میکنیم که فصل سوم مورد استعمال مشتق میباشه. در فصل در درس ما اولا تابع متضاد است مورد مطالعه قرار میدیم. تابع متضاد چی است؟ تابع متضاد میگیم تابعی است که بازدیاد قیمت x قیمت y یعنی افزایش پیدا میکنه. مثلا شکل دیوزیکیش رقم است، میگیم برای هر x1 و x2 را که از انتروال بسته ای و بی میگیریم طوره که x1 کوچک از x2 باشه، در نتیجه fx1 کوچک مساوی از fx2، و یا اگر نمی تابع fx در انتروال بسته ای و بی متمادی باشه و در انتروال بازش مشتق پذیر باشه که میگیم در همین انتروال یعنی مشتقشون در همین انتروالی که گفتیم داده شده باشه، پس f زبر x یعنی مشتق اولش بزرگ از صفر باشه، میگیم تابع در انتروال متضاد گفته میشه. تابع متناقض چی است؟ تابعی است که بازدیاد قیمت x قیمت y کاهش پیدا میکنه. شکل دیوزیکیش این رقم است که میگیم برای هر x1 x2 را که از انتروال بسته ای و بی میگیریم طوره که x1 کوچک است x2 باشه، در نتیجه fx1 بزرگ مساوی به fx2 شوه، و این را میگیم که این تابعی که متناقض گفته میتونیم که در انتروال بسته ای و بی متمادی باشه، در انتروال بازش مشتق پذیر باشه و در همین انتروال مشتقش یعنی داده شده باشه، پس میگیم که f زبر x باید کوچک از صفر باشه، پس اینا میگیم که تابع در همین انتروال دارای مشتق میباشه، یعنی در همین انتروال که است متناقض میباشه. آره میگیم که تعیین تابع متضاد یا متناقض با استفاده از مشتق. چی رقم ما میتونیم بگیم یک تابع متضاد است یا متناقض است با استفاده از مشتق؟ چی رقم ما رو به دست آورده میتونیم؟ این دیگه قسمت یک قضیه گر داریم، میگه قضیه اگر f یک تابع مشتق پذیر باشه، f یک تابع باشه و این تابع مشتق پذیر باشه. سه جز داریم که سه گزینه است، میگه که در انتروال هایی که f زبر بزرگ از صفر باشه، مشتق اول بزرگ از صفر باشه، تابع متضاد است، یعنی باز این رو میتونیم بگوییم که سودی هم است. جز بیش میگه در انتروال هایی که مشتق اول یا f زبر کوچک از صفر باشه یا مشتق اولش کوچک از صفر باشه، ای تابع را میگیم چی است؟ متناقض یا نزولی است. و جز جیم میگه اگر در انتروال هایی که این دمو انترواله که f زبر مساوی به صفر باشه، مشتق اول مساوی به صفر باشد، تابع چی است؟ ثابت گفته میتونیم ای تابع را. میمدین چند مثال هستی را برتان کار میکنم که درست این موضوع را بفهمین. مثال اول است، میگه fx مساوی میشه به x مکعب مثبت 3x مثبت 1. گفته ای را پیدا کنیم که در کدام انتروال یعنی متضاد است. بخاطر حل از این چی کار میکنم؟ اول مشتقش میگیرم، مشتقش گرفتم، f زبر x مساوی میشه با 3x مربع، f زبر x مساوی میشه با 3x مربع مثبت 3 که ایره یعنی ببینید سعی کنین دی قسمت این مشتقش یعنی بزرگ از صفر است دیگه، یعنی مشتق مثبت است. به این خاطر گفته میتونیم که f زبر x بزرگ از صفر است، یعنی تابع متضاد است. مثال بعدی میگه fx مساوی میشه با x مکعب منفی 6. این تابع را گفته پیدا کنین که در کدام انتروال متضاد است. به خاطر حل از اول مشتقش ما میگیریم، مشتقش که گرفتم میشه 3x مربع منفی 3. مشتقش تابع متضاد، باید مشتقش بزرگ از صفر باشه. مشتق میبینیم که این مشتق بزرگ از صفر است، پس اینه که بزرگ از صفر قرار بتم میشه 3x مربع منفی 3 بزرگ از صفر، پس 3x مربع بزرگ از 3 و x مربع بزرگ از 1 است. چون وقت ما قیمت x پیدا میکنم، در قیمت x پیدا میکنم یعنی x بزرگ مساوی به مثبت منفی 1 میشه، پس این شکل تابع مطلق داره، پس مطلق x هم گفتیم بزرگ از 1 است.
و اینا مطلق مطلق x بزرگ از یک است، پس x بزرگ از یک میشه و کوچک از منفی یک میشه، یعنی در انتروال از یک تا بی نهایت و از منفی یک، یعنی از منفی بی نهایت تا منفی یک. این تابع چی است؟ تابع متزاید است، یعنی سعودی است. و اگر ما مشتقش بگیریم کوچک از صفر قرار بدم که ما بخوایم پیدا کنیم در کدام انتروال متناقص است، پس این مشتقش میگیریم کوچک از صفر قرار میدم، پس x مربع کوچک از 3 و x مربع کوچک از 1. در اینجا بازم مطلق x است که میگه به قیمت های، در اینجا به قیمت های بزرگ بود، اینجا به قیمت های کوچک است که میگه مطلق x یا نورم x کوچک از 1 است. پس قیمت مطلق x بین بزرگ از منفی 1 است و کوچک از مثبت 1 است. پس این تابع در میان انتروال ها سودی است. مثال بعدی میگه تابع fx مساوی میشه به 2x مربع منفی 4x مثبت 3 در کدام انتروال؟ در کدام انتروال گفته ای تابع متزاید است؟ میگیم fx مساوی میشه به 2x مربع منفی 4x مثبت 3. ما مشتقش میگیریم، وقتی ما مشتق از زیر میگیریم f بر x مساوی میشه به 4x منفی 4. پس گفتم متزاید، چون در سوال به ما گفته که متزاید است، پس ما ایره بزرگ از صفر قرار میتم، پس 4x منفی 4 بزرگ از صفر، در نتیجه میشه 4x بزرگ از 4، پس x ما بزرگ از 1 میشه. پس ای تابع در انتروال 1 تا به در انتروال باز یک تا به بی‌نهایت تابع متزاید است. مثال بعدی گفته تابع زیر در کدام نقاط متزاید و در کدام نقاط متناقص است؟ این تابع را به ما داده، گفته 2x مکعب منفی 6x مربع منفی 12x مثبت 7 در کدام انتروال متزاید و در کدام انتروال متناقص است؟ به خاطر از اینکه ما را پیدا کنم در کدام انتروال متزاید است، در کدام انتروال متناقص است، اولا ما چیکار میکنیم؟ مشتق میگیریم. مشتق که گرفتم میشه 6x مربع منفی 6x منفی 12. پس ما در این قسمت میتونم یک شش فاکتور بگیرم. شش که فاکتور بگیرم میشه x مربع منفی x منفی 2. و ای را ما چیکار میکنم؟ به خاطر از اینکه ما پیدا کنم که در کدام انتروال ها، در اینجا به ما گفته که در کدام نقاط متزاید است، در کدام نقاط متناقص است، پس ما باید مشتق شم مساوی به صفر قرار بدم. یعنی 6x 6 در x مربع منفی x منفی 2، ایره ما با استفاده از فاکتورگیری یا با استفاده از تجزیه ما مو جذرای زیر پیدا میکنم. یعنی x مربع را دو عدد را پیدا میکنیم که ضربش کنیم x مربع را بده، پس او x x است، و این منفی 2 را دو عدد را پیدا میکنیم که ضربش کنیم منفی 2 را بده، جمع تفریق هم کنیم منفی 1 بده، این ضریب x بده، حد وسطی را. پس او مثبت 1 و منفی 2 است که میشه x، اولا یک قوس میگیریم x مثبت 1 ایرو مساوی به صفر قرار میدیم، x منفی 2 رو مساوی به صفر قرار میدیم، پس x مساوی به منفی 1 شد و x مساوی به 2. این همین نقاط اگر من این نقاط عوض کنم این تابع ما را صفر میسازم. پس امی جذرایش است. حالا ما میخواهیم که به خاطر از اینکه ما پیدا کنم که در کدام نقاط متناقص است، در کدام نقاط متزاید است، پس ما باید ایره تعیین اشاره کنم، تعیین اشاره یا تعیین علامه. این تو یک جدولک رسم میکنیم، در قسمت بالایی قیمت های x است، در قسمت پایینی هم خود تابع fx است، در قسمت وسطی اونمو قیمت هایی را که تابع بر از او صفر میشه در قسمت ها نشته میکنیم. یعنی هم دو قیمت است، یکی منفی یک است، یکی هم مثبت 2 است. در این قیمت ها که است تابع ما صفر میشه، در اینجا منفی بی نهایت است، در این طرف هم مثبت بی نهایت است. پس این حال ببینین، در این قیمت میگیم که به قیمت های منفی این مثبت میشه، به قیمت های منفی یک خودش از دیگه اونمو صفر میشه، و در بین منفی یک و مثبت 2 قیمت هایی را که میگیره در این قیمت منفی میشه. ببینین در این مثال اگر من برتون یک قیمت منفی را در خود تابع وز کنم، در می خود تابع مثلا اگر من یک قیمت منفی وز کنم، مثلا در این قیمت اگر منفی وز کنیم که میشه منفی 2 میشه منفی 2 مربع میشه مثبت 2 مربع، مثبت منفی زر منفی میشه مثبت منفی 2، پس این مثبت میشه. در این انتروال در این قیمت هایی که منفی است در این قیمت ها مثبت میشه، در این تابع متزاید است، و در این قیمت هایی که بین منفی 1 و مثبت 2 است اگر من صفر عوض کنم در مشتقش دیگه، اگر صفر عوض کنم پس این منفی میشه، اینجا نشته میکنیم منفی. و در قیمت هایی که بین 2 تا بی نهایت است، مثلا اگر من یک قیمت در اینجا عوض کنم 3، پس علامه ازی یعنی محاده که به دست میاریم مثبت میباشه، پس در این قسمت از 2 تا بی نهایت هم مثبت است، این متزاید است. پس گفته میتونیم در انتروال منفی بی نهایت تا به انتروال منفی بی نهایت تا مثبت 1 ای و اتحادش با انتروال
دو تابه مثبت به نهایت دیگه انتروال ها تابه ما متزاید است. ببینید اشاره‌شون مثبت است متزاید است و در انتروال منفی 1 و منفی 2 تابه ما متناقص است. میایم مثال بعدی گفته تابه fx مساوی میشه به x منفی 1 کل مربع در کدام انتروال متزاید است. دینجا به ما مشخص گفته که در کدام انتروال متزاید است. اولا ما نوشته میکنم fx مساوی میشه به x منفی 1 کل مربع. x منفی 1 کل مربع. در این مثال بازم به ما گفته که در کدام انتروال نمی تابعی داده شده که fx مساوی میشه به x منفی 1 کل مربع است در کدام انتروال متزاید است. بخاطر از اینکه من این سوال رو برتون حل کنم اول نوشته میکنم fx مساوی میشه به x منفی 1 کل مربع. پس ما از این مشتق میگیریم f ضرب x مساوی میشه به 2 ضرب در x منفی 1 مشتق داخلش هم 1 میشه. پس f ضرب x مساوی میشه به 2 ضرب در x منفی 1 که ما 2 را داخل قوس اگه ضرب بزنم 2x منفی 2 میشه. چون به ما در سوال گفته که در کدام انتروال متزاید است پس ما باید بزرگ صفر قرار بدم. نوشته میکنم 2x منفی 2 بزرگ از 0 پس 2x بزرگ از 2 است پس x بزرگ از 1 میشه. دیگه خونجه را شما میفهمین که دیگه اطراف تقسیم 2 میکنیم پس x بزرگ از 1 میشه. پس تابع انتروال 1 تابع مثبت به نهایت انتروال باز 1 تابع مثبت به نهایت تابع ما چی است؟ متزاید است. مثال بعدی گفته تابع fx مساوی میشه به 2x مربع مثبت 5x منفی 1 در کدام انتروال متزاید است. بازم گفتم متزاید است در کدام انتروال. پس ما چی میکنم؟ مشتق اولش میگیریم. مشتق اولی که گرفتم میشه f ضرب x مساوی میشه به 4x مثبت 5 مشتق یکم که دیگه صفر میشه یا بزرگ صفر قرار میدیم. بخاطر که در سوال به ما گفته در کدام انتروال ای متزاید است تابع. پس 4x بزرگ است منفی 5 پس x بزرگ است منفی 5 بر 4 پس تابع ما از این می قیمت داده شده ای که x بر x پیدا کردیم یعنی x بزرگ از منفی 5 بر 4 تابع مثبت به نهایت تابع چیز متزاید است. مثال بعدی گفته تابع fx مساوی میشه به 9x مکعب مثبت 9 در کدام انتروال متزاید است. گفته بازم ما مشتق اول از این میگیریم. مشتق اول که گرفتیم میشه 27 x مربع ایره بزرگ از صفر قمیتیم چون گفته در کدام انتروال متزاید است. پس ببینین اگر ما دینجا یعنی میشه آخرش میشه که x مربع بزرگ از صفر میشه. پس x مربع که بزرگ از صفر شد پس x هم بزرگ از صفر شده میتونه. پس میگیم هر ددره که بجای x ما دینجا قرار بتم اگر چی باشه اگر مثبت و یا منفی باشه پس باز هم مثبت میشه. یعنی ببینین در این قسمت اگر در مشتق اولش ما اگر مثلا منفی یک واسه کنم اگر منفی دو منفی چهار هر قیمت را که میتیم ایتابی بزرگ از صفر مبراید چی منفی باشه چی مثبت بجای x اگر قرار بتم بازم مثبت میشه. پس میگیم که در انتروال منفی بی نهایت الا مثبت بی نهایت ایتابی ما متزاید است. مثال بعدی گفته در انتروال تناقص تابی fx مساوی میشه به 13x به توان 11 مثبت 13 را پیدا کنین. دینجا اول ما چی کار میکنم؟ مشتق زیره میگیریم. مشتق زیره که گرفتیم میشه 11 ضرب در 13x به توان 10 میشه. دیگه بی کوچک از صفر چون در این قسمت انتروال تناقص نداره. بخاطر چی انتروال تناقص نداره؟ بخاطر از اینکه ببینید توان x یا نمای x بازم عدد جفت است. وقتی که عدد جفت بود هر قیمت را که ما در این قسمت در این تابع وز کنیم منفی یک تا به منفی بی نهایت ایره جفت می سازه یعنی مثبت میشه. پس ای در این انتروال که از تابع ما نقاط تناقص نداره پس ای یک تابع متزاید است. خدا کنه این درس فهمیده باشین. میاییم به یک بحث جدید که نقاط بحرانی یا کریتیکل پوینت است که میگیم فرض میکنیم که f یک تابع باشه و ای تابع در نقطه A یعنی ای یک نقطه است و این نقطه شامل دومین نزی میشه یک نقطه بحرانی تابع F باشه. میگیم هرگاه یکی از این شرایط زیر برقرار باشد F زبر صفر موجود باشه F زبر A ببخشین موجود باشه و یا F زبر A مساوی به صفر باشه امیر برام نقاط بحرانی میکنیم. مثلا در مثال به ما گفته نقاط بحرانی تابع زیر را دریافت کنید. fx مساوی میشه به x مربع مثبت 2x منفی 5 اگر ما از این مشتق بگیریم میشه f ضرب x مساوی میشه به 2x مثبت 2 f ضرب x مساوی میشه به 2x جمع 2 این مساوی به صفر قرار میدیم. مشتق اول مساوی به صفر قرار میدیم یعنی مشتق اول که مساوی به صفر قرار بدم 2x مساوی به منفی 2 میشه در نتیجه x مساوی به منفی 1 شد. پس این x مساوی به منفی 1 نقاط بحرانیش است. مثال بعدی گفته fx مساوی میشه به x مکعب مثبت 3x مربع
اولا ما تشکر میکن مشتق اولش مسی به صفر قرار میتم که مشتق اول که گرفتیم میشه سی اکس مربع مثبت شش اکس ایره یعنی افزا بر اکس مسی به صفر قرار میتم میشه سی اکس مربع مثبت شش اکس مسی به صفر. پس ما در قسمت بخاطر از اینکه ما قیمت اکس دریافت کنم ما اکس فاکتور میگیریم اکس میشه x ضرب در 3x مثبت 6 پس x مساوی به 0 میشه یک قیمتش قیمت دیگه شو میمیم تحارت ضرب هستن پس x هم مساوی به 0 قرار میتم و 3x مثبت 6 هم مساوی به 0 قرار میتم که 3x مثبت 6 هم مساوی به 0 میشه پس x مساوی به منفی 2 شد. پس نقاط بحرانی ده که ما دریافت کردیم عبارت از چیست؟ یکیش 0 است دیگه شو این ایندکس 0 است و دیگه شو منفی 2 میباشه. یک بحث جدید دیگه داره میگه خدا کنه ایره فهمیده باشین. گفتم که نقاط بحرانی را که دریافت میکنیم اول تابیر مشتق شو میگیریم مسیر به صفر قرار میتیم اونمو قیمت اکس را که پیدا میکنیم اونمو نقاط بحرانی است. یعنی گفتیم که افزه برش یعنی مشتقش مسیر به صفر باشه و یا موجود باشه. اینا یک بحث جدید داریم برام اکستریمم داریم که اکستریمم به معنای ای که یا نقاط مکزیمم یا مینیمم باشه گیره به دو بخش تقسیم میکنیم یکی اکستریمم نسبی و اکستریمم مطلق می باشه. اکستریمم های نسبی هم به مکزیمم و مینیمم تقسیم میشه که مکزیمم نسبی یعنی نقطه زمین نسبی که نقطه ای را مکزیمم نسبی اف تا بی اف یاد میکنیم که هرگاه اف در انتروال کوچک مثل آی در اطراف ای تعریف شده باشه و یا بر هر اکس را که زمین انتروال کوچک آی میگیریم اف ای بزرگ مساوی به اف اکس باشه و اکستریمم های نسبی مینیمم مکزیمم و مینیمم ببخشین این دی قسمت مکزیمم کار کردیم دی مینیمم مینیمم نسبی یا نقطه بحرانی اصغری یا میگیم که در یک انتروال کوچک آی در اطراف ای تعریف شده باشه و یا بر هر اکس را که از آی میگیریم اف ای کوچک است کوچک مساوی است اف اکس باشه. روش دریافت اکستریمم های نسبی چی است؟ میگیم می علامت افزه بر اکس رو در سمت راست و چپ هر نقطه بحرانی تعیین کنید. اولا چیکار میکنیم؟ اگر با عبور از نقطه بحرانی A قیمت افزه بر اکس از مثبت به منفی تغییر علامت داد اینه میگیم که فکس مکزیمم نسبی است و اگر با عبور از نقطه بحرانی A قیمت افزه بر اکس از منفی به مثبت تغییر علامت داد پس چی میشه؟ مینیمم نسبی میشه. در این قسمت ما میخوایم این موضوع رو بر شما در یک مثال کار کنم که شما بیشتر واضح تر بفهمید. یک مثال است میگه که نقاط عظمی و اصغری تابع اف اکس مساوی میشه به اکس مربع مثبت منفی 6 اکس مثبت 2 رو در صورت وجود دریافت کنید. اگر در صورتی که همین نقاط اصغری و عظمی داشته باشه باید ما دریافت کنیم. اینا به خاطر حل عظیم چیکار میکنیم؟ اولا بازم مشتق اولش میگیریم مشتق اولی که گرفتیم اون مساوی به صفر قرار میتیم یعنی افزه بر اکس مساوی به صفر. پس مشتق که بگیریم میشه 2x منفی 6 مساوی به صفر 2x مساوی میشه به 6 پس قیمت x مساوی به 3 شد. بازم به خاطر از این ضرور است که ما یک جدول را به خاطر تعیین علامه یا تعیین اشاره ازی رسم کنیم. یک جدولک رسم میکنیم دی جدول در قسمت بالایی خود قیمت های x است در قسمت پایانی افزه بر x است. ایناله امو قیمت تابع را که پیدا کرده بودیم که نمی اف ای میشه وقتی که اف ای را گفتیم دریافت کردیم پس میبینیم که اف زبر اکس دمو میگیم که تعیین اشاره ازی مثبت میشه یا منفی که بازون امو اگر از منفی به مثبت رفته بود پس ایره میگیم که اگر تغییر علامه از منفی به مثبت بود پس ایره میگیم مینیمم نسبی است و اگر از مثبت به منفی بود مکزیمم نسبی است. در اینجا بر شما گفته بودم که اگر اف زبر اکس از ببینین اگر اف زبر اکس از مثبت به منفی تغییر علامت داده بود او مکزیمم میشه اگر اف زبر اکس از منفی به مثبت تغییر علامت داده بود پس اینو میگیم مینیمم نسبی. میایم دیم مثال کار میکنیم به خاطر تعیین اشاره یا جدول رسم میکنیم. در این قسمت در قسمت وسطی همو جذر معادله است که دمی سی مساوی به د اکس مساوی به سی پس تابع ما خودش مشتق شم صفر میشه و به طرف راستش قیمت های مثبت است به طرف چپش قیمت های منفی میشه. پس میگیم با قیمت های منفی مثلا در این تابع اگر من یک قیمت منفی وز کنم پس چی میشه؟ این قیمت منفی رو به خود میگیره و بر صفر خود اگر بر اکس مساوی به سی صفر میشه. بر قیمت های مثبت یک قیمت مثبت مثلا اگر بین انتروال سی تا به مثبت بین مثلا اگر 4 وز کنیم در این قسمت معلوم دار است که دیگه تابع ما قیمتش مثبت میشه و اگر منفی وز کنیم پس میشه منفی. پس گفته میتونیم که از منفی به مثبت
تغییر علامت داد. یک تغییر علامت داشت که از منفی به مثبت بود. پس در اینمی میگیم سیک، پس میگیم که داره مینیمم نسبی است. سیک نقطه بحرانی است، یک تغییر علامت داشتیم، پس میگیم که مینیمم نسبی دارد. یعنی اینمی تابیم مینیمم نسبی دارد. یعنی از منفی به بی‌نهایت تغییر علامت ببخشید، از منفی به مثبت تغییر علامت کرد. گفتیم که اگر اف زبر اکس از منفی به مثبت تغییر علامت کرده باشه، پس اینو میگیم که دارای مینیمم نسبی است. مثال بعدی گفته نقطه اکستریمم تابع اف اکس مساوی میشه به 50 اکس به توان 5 رو دریافت کنید. اولا بازم من مشتق اول از این دریافت میکنم، میره مساوی به 0 قرار میدم. پس اف زبر اکس مساوی میشه به 5 ضرب در 50 اکس به توان 4، پس x مساوی به 0 شد. این همین نقاط بحرانی 0 شد. پس میگیم که وقت 0 شده بود داری نقاط بحرانی بود، اما نقطه اکستریمم نداره وقت 0 شده. پس من اگر جدول رسم کنم، به تمام قیمت های منفی هم این مثبت میشه، بر تمام قیمت های مثبت هم این مثبت میشه. پس اینجا کدام تغییر علامت نداشتیم. به خاطر از اینکه تغییر علامت نداشتیم، پس این اکستریمم نداره دیگه. مثال بعدی گفته fx مساوی میشه به x مکعب منفی 6 مربع منفی 24 x مثبت 32. به خاطر حل از این باید مشتق اولش دریافت کنم که میشه 6 مربع منفی 6 x منفی 24، یه باید مساوی به 0 قرار بدم. زمانی که زبر x مساوی به 0 شد، پس در این قسمت غیر ما یمی زبر x مساوی به 0 قرار بدم. پس ما باید یک بین از بین همشون که مشترک است، یک ما سیر میتونم فاکتور بگیرم که میشه x مربع 6 تقسیم 3 میشه 2 منفی 2 x مثبت منفی 8، یه مساوی به 0 قرار میدم. پس وقتی که اینمی تابع را مساوی به 0 قرار بدیم، پس میتونم که این را تجزیه کنم و دو عدد را پیدا کنم که ضربش کنم. منفی 8 بوده جمع تفریق کنم منفی 2 را بوده، پس این را به 3 قوس تجزیه میکنم. یک شخص منفی 4 است، دیگه شما x مثبت 2 مساوی به 0 قرار میدم. x منفی 4 مساوی به 0 که x مساوی به 4 میشه، x مثبت 2 مساوی به 0 که x مساوی به منفی 2 میشه. پس ما دی سوال دو نقطه را دریافت کردیم، یک x مساوی به منفی 2 است، دیگه شما x مساوی به 4 است. دمی قیمت تو تابع ما 0 میشه. به سمت چپش منفی به نهایت، به سمت راست مثبت به نهایت است. اگر ما دمی تابع خود، یعنی که 6x مربع منفی 6x منفی 24 است، اگر ما ببینید در اینجا اگر قیمت به نهایت است، منفی به نهایت است، اگر من قیمت منفی وز کنم، فرض کنید منفی 3 را وز میکنم، 3 ضرب در منفی 3 مربع منفی 3 منفی 6 ضرب در منفی 3 منفی 24، پس قیمتش چی میشه؟ مثبت میشه. پس میگیم به قیمت های منفی مثبت میشه. بمی منفی 2 که 0 میشه، دیگه خودش اگه امیده منفی 2 رو مده می تابی وز کنم 0 میشه. دیگه بین انتروال منفی 2 تا به 4، منفی 2 تا به 4 ببینید، مثلا در اینجا اگه من 0 وز کنم، 0 اگه وز کنم منفی 24 میشه، پس منفی میگیره. پس نشته میکنم بین انتروال منفی 2 تا به مثبت 4 اشاره ازی منفی میشه. و اگر بین انتروال 4 تا به مثبت به نهایت مده قیمت وز کنم، یعنی فرض کنین از 4 کده بزرگتر باشه، مثلا 5 وز کنم، 5 که وز کنم میشه 3 ضرب در 5 مربع منفی 6 ضرب در 5 منفی 24 میشه 5 مربع 25، 3 ضرب در 25 میشه 75 منفی 30 منفی 24 که حاصل ما چی میشه؟ 75 منفی 54 مثبت مثبت 21 میشه. پس بین انتروال 4 تا به مثبت به نهایت هم اشاره ما چیز مثبت است. پس گفتم میتونیم که از مثبت به منفی تغییر علامت داد. پس در اینی انتروال مکزیمم داره، از انتروال منفی به نهایت تا به منفی 2 اینجا مکزیمم داره، و از انتروال منفی 2 تا به منفی 4 مینیمم داره. ببینین از منفی 2 تا به منفی 4 هم مینیمم است، و از منفی و از انتروال 4 تا به چی هم مثبت به نهایت هم، چون از منفی به نهایت به مثبت تغییر علامت داده، پس دیگه انتروال هم چی میشه؟ مینیمم میشه. مثال بعدی گفته نقاط عظمی و اصغری تابع اف اکس مساوی میشه به اکس مثبت 1 بر اکس را دریافت کنیم. اولا شکل سوال ما میتونم یکم تغییر بدم، یعنی یکم ساده سازی کنم سوال که اف اکس مساوی میشه به، اگر غیر واجب کنیم یا بینشان مخرج مشترک رو میتونیم بگیریم، که میشه اکس مربع مثبت 1 بر اکس. ما آر از دی باید مشتق بگیریم، مشتقش باید مساوی به صفر قرار بدم که نقاط بحرین را دریافت کنیم. بعد از اینکه من نقاط بحرین را دریافت میکنم، اگر من نقاط بحرین را دریافت کردم، بعد از این ما باید تعیین اشاره یا تعیین علامه کنم که باز بفهمیم که در کدام انتروال نقاط اعظمی داره و در کدام انتروال نقاط اصغری داره. پس به خاطر حل از این مشتقش میگیریم، یعنی فزه بر اکس مثلا میشه به مشتق این تابع، تابع شکل کسری است، یعنی شکل یوی بر وی داره. مشتق از این چی رقم میگرفتم؟ یو زبر وی منفی وی زبر یوی بر وی مربع،
یعنی مشتق صورت ضرب در مخرج باز منفی مشتق مخرج ضرب در صورت میشه. پس نشته میکنم مفزا بر x مساوی میشه مشتق صورت 2x ضرب در x منفی 1 ضرب در x مربع مثبت 1 بر x مربع، که اگر من 2x ضرب در 2x کنم میشه 2x مربع منفی x مربع منفی 1، که اگر من سوال ساده بسازم میشه x مربع منفی 1 بر x مربع. و به خاطر از اینکه نقاط بحرانی زیر دریافت کنم باید اینمی تابعی که مشتق گرفتیم یعنی مفزا بر x مساوی به 0 قرار بدم. مفزا بر x مساوی به 0 اگر مخرج جدا به صورت جدا مساوی به 0 قرار بدم x مربع منفی 1 مساوی به 0 میشه، پس x مربع مساوی به مثبت 1 میشه و x مساوی میشه به مثبت منفی 1، یعنی جذر x مربع جذر x مساوی به مثبت منفی 1 از نقاط بحرانیش است به جز از 0. به جز از 0 به خاطر از اینکه اگر 0 باشه باز ایره در مخرج صفر اگه باشه پس تابع ما شکل بی‌نهایت میگیره. باجز صفر بخاطر تعیین اشاره یا علامه ازی من یک جدول رسم میکنم. مثلا بیشتر دی قسمت دو دانه جدول پیدا کردیم، یکیش منفی یک است یکیش مثبت یک است. پس در اوسط منفی یک و مثبت یک نشته میکنم، یعنی دی منفی یک و مثبت یک که دو جدول است دی قسمت تابع ما چی میشه؟ صفر میشه. به طرف چپش قیمت های منفی به طرف راست قیمت های مثبت دیگه. اگر من دی تابی اگر مثلا منفی وز کنم، اگر من یک قیمت منفی وز کنم دی تابی باز خودتان وز کنید ببینین ای مثبت قیمت های اشاری مثبت به خود میگیره قیمت های مثبت به خود میگیره. در منفی یک تابی ما صفر میشه و در بین انتروال منفی یک و مثبت یک اگر من یک قیمت وز کنم بازم اشاری ازی چی میشه؟ منفی میشه. و بین انتروال یک الی مثبت بینهایت اگر یک قیمت وز کنم بازم مثبت میشه. پس تابع ما از مثبت به منفی تغییر علامت داد، پس دیگه قسمت میگیم مکزیمم داره و از منفی از مثبت یک تا به انتروال مثبت بینهایت، یعنی تابع از منفی به مثبت تغییر علامت داد که دیگه قسمت منفی که از مینیمم است از منفی به مثبت تغییر علامت داد. پس میگیم دیگه انتروال چی داره؟ تابع ما مینیمم داره. مثال بعدی گفته نقاط بحرانی و نقاط اکستریمم نسبی. اکستریمم نسبی تابع زی را دریابید. تابع ما تابع دو جمله ای است. میگیم اف اکس مساوی میشه با اکس مکعب منفی اکس مربع برای اکس کوچک مساوی از یک و اکس مربع منفی اکس مثبت یک برای اکس بزرگ از یک. نقاط بحرانی یا مشتق مساوی به صفر، مساوی به صفر یا مشتق موجود نبوده و در نقاط مرزی بررسی میکنیم. اگر نقاط بحرانیش یا مشتقش مساوی به صفر که قرار بدیم بگیم یا مساوی به صفر یا مشتق موجود نبوده، پس نقاط مرزی را بررسی میکنیم که دارای مشتق است یا نه. میگیم پس تابع باید شرط مشتق بود که باید متمادی باشه و یک در دسته گذاشته برتون گفته بودم شرط از اینکه یک تابع مشتق پذیر باشه باید دو تابع متمادی باشه، اما برعکسش لزوما درست نیست. یعنی برعکس از این گپ، یعنی اگر تابع متمادی باشه باید مشتق پذیر باشه، پس این گپ درست نیست. یعنی اگر تابع زمانی که مشتق پذیر است که او متمادی باشه و شرط متمادیت این بود که باید دارای لمت باشه. یعنی شرط متمادیت تابع ما اگر گفتیم که مشتق پذیر است که باید متمادی باشه و شرط متمادیت چیست؟ که باید لمت داشته باشه. یعنی لمت سمت راست و سمت چپ زیر مطالعه میکنیم. پس لمت سمت راست که مطالعه میکنیم یعنی بر این میتابی که دم تابع دوم کست بر از این تابع مطالعه میکنیم میبینیم که میگه لمت اکس تقارب به طرف یک مثبت اکس مربع منفی اکس مثبت یک. یعنی سمت راست که مطالعه میکنیم بر تابع دوم مطالعه میکنیم جمله دومش اگر قیمتش عوض کنم پس این میشه لمت سمت راست که مساوی به یک برآمد و لمت سمت چپ ما که مساوی به صفر برآمد، پس ال یک خلاف ال دو است. لمت سمت چپ شما در تابع اول وزن میکنیم بخاطر که گفته چون ما منفی یک است و اینجا بر قیمت های اکس کوچک است یک است، پس ما در تابع اولی خود وزن میکنیم. پس دریافتیم که لمت سمت راست و سمت چپ ازی با هم مساوی نیست، پس تابع هم میگیم در این نقطه متمادی نیست. پس وقت متمادی نباشه مشتق پذیرم نیست، مشتق در نقطه اکس مساوی با یک موجود نیست، پس اکس مساوی با یک نقطه بحرانی است. یعنی گفتیم که اگر مساوی با صفر شوه یا اکس مساوی به یک پس گفتیم که نقطه بحرانی است. نقطه بحرانی را پیشتر براتون گفتم که مشتقش مساوی به صفر شوه و یا دمی نقطه موجود باشه. اینا را اف زبر اکس مشتق از یا میگیریم که میشه 3x مربع منفی 2x برای اکس کوچک است یک است و 2x منفی 1 برای اکس بزرگ از یک است. از این قسمت اگر مشتق بگیریم میشه 2x منفی 1. پس ما
تابي اول و تابي دوم مساوی به صفر قرار میدم که میشه سی اکس مربع منفی دو اکس مساوی به صفر. پس ما در یک قسمت یک اکس مشت فاکتور میگیرم میشه اکس ضرب در سی اکس منفی دو که وقت ما ایره مساوی به صفر قرار میدم یک قیمت اکس مساوی به صفر میشه، قیمت بعدی میشه اکس مساوی به دوی بر سی. و پس ما دریافت کردم که اکس مساوی به صفر و اگر قسمت دوم یعنی تابع دوم میشه اگر من مساوی به صفر قرار بدم که میشه اکس مساوی به یک. در اکس مساوی به یک و اکس مساوی به صفر و اکس مساوی میشه به دوی بر سی، یا ببخشید یعنی قسمت مساوی به صفر قرار بدم که میشه یک بر دو. در اکس مساوی به یک بر دو، اینجا یک دو فراموشم شده، شما بزرگواری خود ببخشین. در اکس مساوی به صفر و در اکس مساوی به یک بر دو، اکس مساوی به سی بر دو، دوی بر سی ببخشین. نقاط بحرانی از این تابع است.